سلام شنوندههای عزیز، اینجا دهلی است. در برنامه شامگاهی بخش دری آل اندیا رادیو خوش آمدید. شنوندگان عزیز، حالا توجه بفرمایید تازه ترین اخبار هند منطقه و جهان گوینده محمد عامر. اول خلاصه اخبار. نرخ بهبودی ملی کووید 19 به 95.45% و میزان مرگ و میر در کشور 1.45% رسیده است. اتحادیه اروپا میگوید که توافق نامه بریگزیت محدود است، در حالی که انگلیس خواستار احساس و مصالحه است. صدر اعظم آقای نریندر مودی به روز دوشنبه یک جلسه مجازی با صدر اعظم ویتنام برگزار خواهد کرد. بیش از 300 پسر بعد از یک هفته پس از ربوده شدن در نایجیریا به خانه برگشتند. دومین واکسن مودرنا برای کووید 19 توسط ایالات متحده تایید شد و یک انفجار منجر به کشته شدن 15 کودک در شرق استان افغانستان شد. مشروع اخبار. نرخ بهبودی کووید 19 کشور به 95.45% رسیده است و بیش از 29,000 بیمار کووید طی 24 ساعت گذشته بهبود یافتند. وزارت بهداشت گفت که تعداد کل بهبودها به بیش از 95,50,000 مورد رسیده است. بهبودهای کووید هند شاهد افزایش چشمگیر نمایی از 50,000 در ماه می به بیش از 95 लाख در ماه دسامبر بوده است. میزان بازیابی بیش از 30 برابر موارد فعال است. پرونده واقعی در حال حاضر تنها 3.09% از کل موارد مثبت است. در حال حاضر تعداد کل موارد فعال در کشور حدوداً 3,08,000 مورد است. طی 24 ساعت گذشته 25,153 مورد جدید گزارش شده است که تعداد کل موارد مثبت در کشور را به بیش از 1 کروڑ رسانده است. در حال حاضر نرخ پرونده مرگ و میر در هند 1.45% است که یکی از کمترین میزان در سطح جهانی می باشد. طی 24 ساعت گذشته 347 مورد مرگ و میر منجر به خسارت بیش از 1,45,000 نفر گزارش شده است. میشل بارنیر مذاکره کننده ارشد اتحادیه اروپا میگوید که تنها ساعتی باقی مانده بود که راهی باریک برای سوی توافقنامه بریگزیت طی کنیم، در حالی که صدر اعظم انگلیس آقای بوریس جانسن گفته است که در انگلیس باز است، اما اتحادیه اروپا باید احساس و مصالحه کند. لندن و بروکسل هر دو در تلاشند تا در تاریخ 31 دسامبر با هدف پایان دادن به یک توافقنامه معامله کنند. دیروز بارنیر به پارلمان اروپا در بروکسل گفت که این یک لحظه ای از حقیقت است. موقع برای دستیابی توافق وجود دارد، اما مسیر دستیابی به چنین توافقی بسیار محدود است. صدر اعظم انگلیس آقای جانسون گفت که انگلیس به صحبت‌های خود ادامه می‌دهد، اما در مورد کنترل مجدد قوانین و آب‌های ماهیگیری آن که به نظر وی نقطه اساسی خروج از اتحادیه اروپا است مصالحه نخواهد کرد. یک منبع انگلیسی گفت که گفتگوها قرار است روز شنبه ادامه یابد. صدر اعظم آقای نریندر مودی روز دوشنبه یک جلسه مجازی با صدر اعظم ویتنام آقای نوگین زوان برگزار خواهد کرد. در حین اجلاس سران دو رهبر در مورد موضوعات گسترده دو جانبه، منطقه‌ای و جهانی تبادل نظر خواهند کرد و برای توسعه آینده مشارکت استراتژیک جامعه هند و ویتنام راهنمایی های ارائه خواهند داد. در نایجیریا بیش از 300 پسر مدرسه‌ای پس از یک هفته مصیبت طولانی به خانواده خود پیوستند. آنها در 11 دسامبر در حمله به مدرسه‌ای در شهر کانکارا در شمال غربی نایجیریا ربوده شدند. به گفته فرماندار ماساری 344 پسر آزاد شدند، اما دیگران همچنان مفقود هستند. پسران با اتوبوس وارد کاتسینا شدند و در آنجا رئیس جمهور محمد بوهاری با آنها ملاقات کرد. مقامات ایالتی اکنون میگوید که کودکستان توسط راهزنان محلی ربوده شدند. گروه مبارزه جهادی بوکو حرام ادعا کرده بود که در پشت این آدم ربایی بوده است، اما برخی از کارشناسان شک داشتند چون این یک اتفاق در خارج از منطقه طبیعی فعالیت آنها رخ داده است. آدم ربایی دانش آموزان یاد آور وحشتناک حملات قبلی بوکو حرام به مدارس بود، هنگامی که آنها
بیش از 270 دختر مدرسه را از یک مدرسه شبانه روزی در چیبوک در ایالت شمال شرقی بورنو در سال 1904 دیره بودند. حدوداً 100 نفر از آنها هنوز مفقود هستند. دولت آمریکا مدرنا را به عنوان دومین واکسین کووید 19 این کشور تایید کرده است و راه را برای میلیون ها دوز آزاد کرده است. سازمان دارو و غذا حدوداً یک هفته پس از تایید واکسین فایزر که اکنون در حال توزیع است این را تایید کرد. ایالات متحده با خرید 200 میلیون دوز مدرنا توافق کرده است و 6 میلیون ممکن است اکنون آماده ارسال باشد. این کشور بیشترین آمار مرگ و میر کووید 19 را در جهان دارد. طبق گزارش دانشگاه جان هاپکینز حداقل 311,000 مورد مرگ ثبت شده است. وزارت بهداشت گفته است که واکسیناسیون کووید 19 داوطلبانه خواهد بود. با این حال وزارت خانه گفت که توصیه می شود که یک برنامه کامل از واکسین ضد کرونا ویروس بدون در نظر گرفتن سابقه عفونت با کووید 19 دریافت کنید، زیرا این امر به شما در ایجاب یک پاسخ ایمنی قوی در برابر بیماری کمک می کند. در مجموعی از سوالات متداول این وزارت خانه گفت که واکسین معرفی شده در هند به اندازه سایر واکسین های تولید شده توسط کشورهای دیگر موثر خواهد بود. دیروز مقامات سازمان بهداشت جهانی گفتند که یک تیم بین المللی به سرپرستی آژانس سازمان ملل متحد در هفته اول جنوری به چین سفر می کنند تا بیماری همهگیر ویروس کرونا را بررسی کنند. مایک ریان متخصص ارشد سازمان بهداشت جهانی در زوریخ گفت که متخصصان بین المللی به شهر اوهان در مرکز چین می روند، جایی که اولین مورد کووید 19 در دسامبر گذشته کشف شد. مقامات سازمان بهداشت جهانی همچنین گفتند که 3/4 موارد در قاره آمریکا رخ داده است. ایالات متحده تولید کننده برتر تراشه یا CMIC چین را استفاده از فناوری آمریکا منع کرده است. وزارت تجارت ایالات متحده بیلبر راس گفت که این شرکت خطرات استفاده از فناوری آمریکا برای نوسازی ارتش خود را کاملا نشان می‌دهد. دولت آمریکا در حالی که دولت ترامپ در هفته‌های آخر فشار خود را بر شرکت‌های چینی ادامه می‌دهد، محدودیت‌های شدیدی را علیه شرکت بین المللی ساخت نیمه حادی اعمال کرده است. ده شرکت چینی که از جمله CMIC و سازنده هواپیماهای بدون سرنشین به فهرست نهادهای وزارت بازرگانی اضافه شدند که به طور مؤثر آنها را از تامین کنندگان و فناوری ایالات متحده کوتاه می‌کند. مقامات و منابع پلیس گفتند که در افغانستان روز گذشته در انفجار در استان غزنی در شرق افغانستان حداقل 15 کودک کشته و 20 نفر دیگر زخمی شدند. مقامات گفتند که دلیل انفجار در منطقه گیلان بمبی در پشت یک موتورسیکلت موتوری منفجر شده است. اما ساکنان محلی پیشنهاد می‌کنند که وقتی بچه ها سعی کردن آن را به یک فروشنده بفروشند، یک قطعه مهمات منفجر نشده منفجر شد. این انفجار روز گذشته نزدیک به خانه‌ای در یکی از روستاهای محل برگزاری مراسم تلاوت قرآن اتفاق افتاد. مقامات گفتند که تعداد کشته شدگان می تواند بیشتر باشد. به گزارش خبرگزاری فرانسه، احمد خان سخنگوی پلیس طالبان را به انجام حمله متهم کرد. دولت هند و بانک توسعه آسیا برای تهیه پروژه‌های توسعه زیر ساخت برای بهبود امکانات شهری و توسعه زیر ساخت‌های گردشگری در تریپورا تسهیلات 4.21 میلیون دلاری آمادگی پروژه را امضا کرد. این اولین PRF بانک توسعه آسیا برای ایالتی در منطقه شمال شرقی هند می باشد. پایان اخبار. تبصره سیاسی روز. عنوان است بهبود سازی سطح مشارکت استراتژیک هند و بریتانیا. نویسنده پروفسور سلما باوا، مترجم DD سوامی، گوینده محمد عامر. چنانکه بریتانیا در مورد خروج سخت خود از اتحاد اروپا تا پایان سال 2020 مذاکره می‌کند. خواستار استحکام برخی از روابط دو جانبه خود را فراتر از غرب شده است. تغییر از چارچوب دیجیتال به بازدید شخصی وزیر امور خارجه بریتانیا دومینیک رآب از هند
بویزه در حال شوی بیماری همگیر کووید 19 به این مفکوره تقویت می بخشد که لندن می خواهد روابط خود را با دهلی نو بهتر سازد. آقای راب همچنین تایید کرد که بوریس جانسن صدر اعظم بریتانیا مهمان گرامی مراسم رضع روز جمهوری هند در سال 2021 خواهد بود. هند و بریتانیا از سال 2004 یک مشارکت استراتژیک داشتند. قابل یادداشت است که اولین سفر صدر اعظم جانسون پس از خروج از اتحاد اروپا به خارج به دهلی نو خواهد بود. وزیر امور خارجه هند دکتر ایس جے شنکر و آقای راب در چارچوب گفتگوی وزیران هند و بریتانیا دیدار کردند که متوجه به استحکام و بحث و مذاکره همکاری نسبت به چند موضوع خصوصی تماس مردم به مردم، تجارت و سعادت مندی، دفاع و امنیت، محیط و سلامتی بود. طرفین یک نقشه جاه طلبانه 10 ساله هند و بریتانیا را به تصویب رساند. در این زمینه دکتر ایس جے شنکر گفت که به عنوان سیاست های دموکراتیک، اقتصاد بازار و جوامع کثرتگرا ما می توانیم و باید برای تحقق یک نظام متفاوت جهانی مبتنی بر قوانین حتما ایجاد کنیم. طی این مذاکرات موضوعات مانند بازیابی اقتصادی بعد از کووید 19، چگونگی وضعیت در افغانستان و تحولات در خاورمیانه و هند و پاسیفیک پوشش کرده شد. چنانکه کشورهای اروپایی سطح سیاست هند و پاسیفیک را بالا می برند. بریتانیا شامل آن فهرست می شود. وزیر امور خارجه راب گفت که با توجه به مسئله امنیت دریایی، آسیب پذیری جنجیرهای تامین، ارجحیت عالی به هند و اقیانوس آرام خواهد داد و جهت بهبود آگاهی قلمرو بحری یک افسر رابطه در مرکز همگزرایی اطلاعات برای منطقه بحری هند می گمارد. دکتر جے شنکر گفت برای هند مفهوم اقیانوس آرام بیان مفصل عالم سازی است. آقای راب همچنین با صدر اعظم نریندر مودی و وزیران محیط زیست و آموزش هند دیدار و گفتگو به عمل آورد. هر دو طرف توافق کردند که در زمینه شناسایی متقابل اسناد تحصیلی با یکدیگر همکاری کنند. هر دو کشور هند و بریتانیا منتظر نقشه‌های رهبری در سالهای آینده هستند. چنانکه از ماه جنوری سال 2021 هند برای مدت 2 سال عضو منتخب شورای امنیت ملل متحد خواهد بود. درون شورای امنیت ملل متحد با بریتانیا کار می‌کند. به طور همزمان ریاست گروه 7 بریتانیا و کنفرانس تغییر محیط ملل متحد بهای اضافی بار می آورد و صدر اعظم مودی به کنفرانس سران گروه 7 مدعو شده است. وزیر امور خارجه انگلستان نقش رهبری هند در ائتلاف بین المللی خورشیدی مخفف به ISE و ائتلاف برای زیر بناهای مقاومت در برابر بلایا را تایید. هر دو طرف همچنین اظهار داشتند که تعمیق مشارکت اقتصادی از طریق توافقنامه تجارت آزاد سر اجنده می باشد. با نظر به تاثیر رو به رشد فناوری، آقای راب تاکید نمود که همکاری دفاعی و امنیت سایبری، شبکه‌های مخابراتی، شبکه‌های G5 سر فهرست است تا امنیت و مقاومت آنها بیشتر شود. حین تاکید روی روابط بین دو کشور، آقای راب مشارکت در زمینه کووید 19 و همکاری بین پوهنتون آکسفورد، استرازنیکا و مؤسسه سیرم هند برای تولید واکسین را مشخص نمود. این مشارکت و همکاری به نفع مردم تمام می بشود. چنانکه طرفین تصمیم به سرمایه گذاری در صحی مردم عامه در کشورها با درآمد پایین و متوسط گرفته است. ایشان واکسین دریافت خواهند داشت و مراقبت مناسب صحی به میلیون ها نفر به هم میرسند. آقای راب گفت هدف این است که تضمین شود که آسیب ترین و نادارترین کشورها در سرتاسر جهان توزیع و دسترسی عادلانه داشته باشد. واکسن آکسفورد با ابتکار جهانی کوواکس و مشارکت سازمان بهداشت جهانی به فقیرترین مردم جهان توزیع می شود. علاوه بر این مرکز جدید مجازی واکسین های بریتانیا و هند اعلام شده است تا میزان همکاری در مبارزه علیه ویروس کرونا را افزاید. در برابر ملی گرایی واکسین، همکاری واکسین بین بریتانیا و هند نشانه مثبت همکاری علمی است و می توان این کار مشترک
نسبت به واکسین را به عنوان یک نیروی خوب ارزیابی کرد. این بازدید نشان می‌دهد بریتانیا هند را در اولیت قرار داده است، زیرا خروج از اتحاد اروپا نزدیک است. هر دو دهلی نو و لندن برای تقویت مشارکت استراتژیک خود در دهه آینده یک برنامه قوی طرحریزی کرده.